چون زده به تیشه درخت هویت مرا که خوش کرده از ریشه حقیقت مرا. منی که صاحب نشانی و نشانه بودم، منی که وارث زمینه و زمانه بودم، کنون به نام من که خشم و خون و دود جاری است، بخوان مرا به اسم کوچکم که انتحاری است. ای سرزمین هراسان من، ای باور سخت و آسان من، ای سرزمین هراسان من، ای باور سخت و آسان من. نام تو را کس به خاطر نداشت، نام تو را کس به خاطر نداشت. یادت بخیر ای خراسان من، یادت بخیر ای خراسان من. شد سرود رودکی کجاست شعر مولوی؟ چی شد شکوه شهر نامه و زبان پهلوی؟ نه حافظی کنار تو، نه سعدی مقابلت، و مردمان احمق همیشه بوده قاتلت. وطن بدون نام تو برای من وطن نبود، و نام این وطن دروغ بود مال من نبود. ای سرزمین هراسان من، ای باور سخت و آسان من، ای سرزمین هراسان من، ای باور سخت و آسان من. نام تو را کس به خاطر نداشت، نام تو را کس به خاطر نداشت. یادت بخیر ای خراسان من، یادت بخیر ای خراسان من. چی شد سرود رودکی کجاست شعر مولوی؟ چقدر یک آهنگ با احساس و با مزه را اجرا کرد. آریانا جان در هوای ازی هستید که گپ بزنید. خب از آریانا جان بعدا نظرش هم میپرسیم. عبید جان نظر شما در ابتدا؟ آهنگ بسیار مقبول. کمپوز خود شماست؟ نه، کمپوز از استاد فرید رستگار است. او را برای ما دادن که بخوانم. درست. کمپوز نو است البته. بله درست. شعرش؟ شعرش از کاوه جبران، یک شاعر کابلی است. درست. حرف نداشته جای شما. شانس خوب براتون میخوایم در جای بعدی شما. این جای شما از 10 نمره. قیس جان نظر شما را میشنویم. واقعا به تنتان ما افتخار میکنیم خلیل جان. همه جاش کلش در کل خوب بود. یگانه جایی که من دیدم باردم یکم زره یک انکوانتایز بودن یا بیوزن بودن، لیکن باز من 10 نمره برشان میدم که احساسشان واقعا قادر قدر است. تشکر قیس جان. آریانا جان نظر شما را میشنویم. خلیل جان مثل همیشه فوق العاده بود، این عالی بود، این آهنگ به نهایت زیبا بود. واقعا ما بسیار احساساتی شدیم، نمیتونم گپ بزنم. بیاین که به خاطر
یک آرامی در افغانستان، یک دعا بکنیم از قلب که خداوند بالاخره آرامی را در افغانستان بیاره و 10 نمره بر خودت واقعا عالی بود. استاد ستاسو نظر واورو. د ټولو په زړه کې هرې ستوري ځای لري، خو ځان ته چې څوک زیات ځای جوړوي نو هغه لکه خلیل جان غوندې وي. نو رښتیا چې موږ زیات خوند ترې واخیسته، نو خو بیا هم پکې ډېر دي، خو یو ځای کې مسټیک ذکر وکړو چې قیس جان چې لږ ردم سره خیر هغه خو دې ونیولو، خو بخان مرا دغه ځای کې بېسوره شو، خو ای سرزمین من دی ډېر ښه وویلې، دې د خاطر هغه یې معاف کوم، زه ورته 10 نمرې ورکوم. ډېره مننه استاده.